مجلس تمام گشت و به آخر رسید عمر، ما همچنان در اول وصف تو مانده ایم. صفحه 83 کتاب محدودیت صفر. به کارگیری این روش یعنی دگرگونی بی‌بدیل زندگیتان. اما حتی درک مفهوم پذیرش تمام و کمال مسئولیت هر آنچه هست بسیار فراتر از توان اغلب ماست، چه برسد به پذیرش آن. خب طبیعتاً انسان ها زمانی که میخوان مسئولیت تمام و کمال زندگی خودشون را در دست بگیرن خیلی دشواره و تعداد خیلی کمی میتونن به این باور برسن که تمام زندگی ما، مشکلاتی که هست، مخلوق خود ماست. حتی نکات مثبتش هم مخلوق خود ماست و نمیتونن مسئولیت کامل رو به عهده بگیرن. اما داره این نوید را میگه اگر به دنبال یک دگرگونی عمیق و بیمانند میگردید، روشی که باید پیش بگیرید اینه که مسئولیت کامل رو بر عهده بگیرید. طبیعتاً روش‌های عرفانی روش‌های عام نیستن، یعنی انتظار نداشته باشید که همه بخوان به دنبال مسیرهای عرفانی حرکت بکنن. همیشه وقتی یک آگاهی در یه جامعه میاد فقط یه تعداد اندکی به سراغ اون میرن و حاضر هستن که یه تغییری در خودشون بدن و معمولاً اکثریت جامعه به سمت حرکت مثبتی نمیرن و توی همون ساختار قبلیشون میمونن، نمیخوان تغییر اساسی بکنن. بنابراین اگر شما یه مسیری رو دیدید و از روی جمعیت خواستید قضاوت بکنید، اصطلاحاً در تله جمعیت گرفتار میشید. مثلا من ببینم یه مسیریه که تعداد خیلی زیادی طرفدار داره، بخوام به خاطر تعداد زیادش اونو تایید کنم و بگم خوبه، اما یه مسیری که طرفدارای کم و گمنامی داره اون رو بگم خب ضعیف بوده که کسی نپسندیده. و این از تله های ذهنیه، باید مواظب باشید توش گرفتار نشید. بنابراین ما انتظار نداشته باشیم که همه اعضای خانواده، دوستای ما، اطرافیان همشون بخوان دقیقاً اینطوری فکر بکنن و مسئولیت زندگیشون رو به عهده بگیرن و در این سیستم شما اصلا بقیه رو نبینید، یعنی فقط خودتون رو ببینید و تنها سرگرم اصلاح زندگی خودتون باشید که با اصلاح شما اونها اصلاح بشن و به بقیه هم حق بدید که بخوان چون این موضوع سنگینی را بپذیرن. خب خیلی دشواره که بخوان مسئولیت زندگی خودشون، مسئولیت اتفاقاتی که داره میفته، مسئولیت ظلم هایی که در حقشون میشه رو کامل بر عهده بگیرن. خب طبیعتاً خیلی سخته و همیشه مسیرهای معنوی یه تعداد اندکی در این مسیرها شرکت میکنن. اتفاقا مولانا هم تو دیوان شمسش میگه اندک اندک جمع مستان میرسند، اندک اندک می پرستان میرسند، دل نوازان ناز نازان در رهند، گل عذاران از گلستان میرسند، اندک اندک زین جهان هست و نیست، نیستان رفتند و هستان میرسند. خب داره میگه که مسیر معنوی مسیری نیست که یک دفعه تعداد زیادی طرفدار بیاد به سمتش و همه بخوان یه حقیقتی رو بپذیرن و ما هم اگر تونستیم چون این حقیقتی رو بپذیریم و مسئولیت زندگی خودمون رو بر عهده گرفتیم، باید بدونیم که این لطف الهیه و گرفتار خود بزرگ بینی نشویم و خودمون رو تافته جدا بافته از این جامعه و از این مردم ندونیم. اما چنانچه آن را پذیرفتید، گام بعدی این است که ببینید دوست دارید خودتان را چطور تغییر بدهید، طوری که کل جهان هستی نیز با شما دگرگون شود. خب اینجا داره میگه اگر مسئولیت رو پذیرفتید، این توانمندی تغییر به شما داده خواهد شد. یعنی زمانی که من مسئولیت پذیرفتم و از فرافکنی دست برداشتم، بقیه رو متهم و مقصر ماجراهای زندگیم ندانستم، از اینجا اجازه تغییر به من داده میشه و میتوانم سرنوشت خودم رو مشخص بکنم و در این حال که سرنوشت خودم رو مشخص بکنم بگم در کل جهان هستی
چه دگرگونی اتفاق بیفته. به نوعی خالق سرنوشت خودم خواهم شد. بنابراین گام اول برای اینکه شما بخواید خالق سرنوشت خودتون بشید و وقایع آینده زندگیتون رو رقم بزنید، بایستی که مسئولیت تمام و کمال وقایع و اتفاقات و شرایط زندگیتون رو بر عهده بگیرید و دست از قضاوت و متهم کردن دیگران بردارید. پدر، مادر، دولت، همه اینها رو دست از اتهامشون بر می‌دارید و مسئولیتش رو کامل بر عهده می‌گیرید. خب شاید یکی بگه من چه گناهی کردم توی این خانواده به دنیا آمدم، چه شرایطی بود که چنین ازدواجی کردم، آن زمان ناآگاه بودم. اینها ما زندگی خودمون را همین چند سال نبینیم. ما پیش از اینکه بیایم در این دنیا به هر حال در یه جایگاه دیگری بودیم و با اطلاعات و موقعیت صفر به دنیا نیومدیم و این زندگی یکی از تجاربیه که ما داریم طی میکنیم. بنابراین با اینکه من در این شهر و این دولت و این مردم به دنیا اومدم، این نمیشه قضاوت جامعی در موردش کرد. اگر تمام دوران‌های زندگیم رو دیده بودم میتونستم قضاوت کنم، اما الان نمیتونم قضاوت کنم. چون نمیتونم قضاوت بکنم، بهتره که مسئولیتش رو بر عهده بگیرم و از نبرد دست بردارم. حقیقت ماجرا اینه که اگر مسئولیت رو هم بر عهده نگیریم، کسی دیگری نیست که بیاد مسئولیت رو به عهده بگیره. یعنی کسی دیگه نمیاد هیچ وقت از شما عذرخواهی بکنه، بگه من عذر میخوام به خاطر اینکه تو دچار مشکل بودی یا در محیط بدی رشد کردی. باید مسئولیت این که من حتی در اون محیط به دنیا آمدم رو هم خودم بر عهده بگیرم و منتظر کسی نمانم. وقتی منتظر کسی نمانیم و خودمون مسئولیتش رو به عهده بگیریم، راه های حل شدنش به صورت الهی در اختیار ما قرار میگیره و ما کم کم کلیدهای حل مشکلاتمون به همون نشون داده میشه. بهترین و قطعی ترین راه تغییر گفتن دوستت دارم است. خب دوستت دارم، حالا یا I love you، کلمه یه که ما رو میبره رو پله عشق. یعنی ما اگر نسبت به همه در تضاد و نرسیدن به صلح هستیم، فقط با دوستت دارم گفتن میتونیم وارد حس معنوی بشیم یا رو حس عشق وارد بشیم و این کلید حل ماجراست. این جمله کلیدی است که قفل شفا را میگشاید. خب امروز در مورد شفا یکم صحبت میکنیم. حالا به اشتباه بعضی ها میگن شفا، اما فکر میکنم شفا پرت شدن از بلندی باشه و شفا به معنای درمان یا بهبود آنی. ما دو تا کلمه داریم، یکی درمانه، یکی شفاست که خیلی وقتا این دو تا کلمه به اشتباه جای هم دیگه قرار میگیرن. امروز یکم این دو تا رو باز میکنیم تا ببینیم که دوستت دارم چطور میتونه قفل شفا را بگشاید. ببینید ما اگر که به هر روشی درمان بشویم، حالا میتونه روش های دارویی باشه یا روش های مثلا انرژی درمانی، اینها همشون درمان هستن. من متاسفم بعضی از دوستان احساس میکنن انرژی درمانی یه نوع شفا بخشیه، در صورتی که اصلا شفا نیست. انرژی درمانی یا طب های ماورایی، اینها تمامش درمان هستن و توی اسمش هم کلمه درمان هست و کلمه شفا کاملا متفاوته. درمان عموما تدریجیه و ممکنه که بازگشت پذیر باشه. یعنی ممکنه شما با یکی از روش‌های درمانی حالتون خوب بشه، بعد از یه مدتی دوباره بیماری شما یا مشکل شما برگرده. در این حال یه دوره درمان داره، بایستی که این دوره درمان طی بشه و طبیعتاً از قوانین درمانی اون روش درمانی استفاده میشه. توی درمان شما خود بدن خورد شروع میکنه سلول های جدیدی که بازسازی میکنه رو بهبود ببخشه و مشکل را حل بکنه. میتواند درمان در حیطه تن باشه، در حیطه ذهن یا روان باشه و تقریبا تمام اتفاقات و برنامه‌های ماورایی که الان ما داریم میبینیم اینها درمانه و نباید با شفا اشتباه بگیریم. حالا شفا به چه فرمیه؟ شفا درمان آنی
قطعی و جامعه. یعنی اگر یه نفر گفت من شفا گرفتم، بایستی که چکش بکنید ببینید آیا تمام دردهاش به یک بار خوب شده یا اون دردی که مد نظر بوده به طور کامل 100% خوب شده. دوم اینکه مشمول زمان نشه، در بی زمانی باید اتفاق بیفته، یعنی در 0 ثانیه باید تمام اون درد پاک بشه و بازگشت پذیر هم نباشه چون پاک میشه. تفاوت درمان های طبای مکمل یا طبای در واقع ماورایی که ما بهش میگیم ماورایی، اگه نه اصلا ماورایی نیستن، با شفا در اینه که شفا در حیطه روحه، اما بقیه درمان ها در حیطه تن و ذهن یا تن و روان هستن. یعنی شما اگر دارویی میخورید یا یه روش درمانی رو پیش میگیرید که اون روش در واقع طبی محسوب بشه، اون روش داره شما رو به صورت تدریجی درمان میکنه. اما اگر کسی گفت من تو رو شفا میدهم، باید به صورت آنی تمام بشه درد و ریشه حل بشه، چون از روح انسان پاک میشه. یعنی اگر من دردی دارم، اون درد در ناحیه ذهن من ممکنه یه مقداریش باشه، اما اصلش کارماییه که در روح من قرار داره. یعنی در واقع روح من باری از کارما رو بر دوش کشیده آورده در این دنیا که اون بار کارما تا برداشته نشه، این وضعیت زندگی من به همین فرمه و به محضی که اون بار کارما به یه لطف الهی یک دفعه از من گرفته بشه، من آنی و ناگهانی حالم خوب میشه. بنابراین من حتی بعضی ها را دیدم میگه که من شفا گرفتم، میگم چطوری؟ میگه که بعد از اینکه فلان کار رو انجام دادم، یه پزشکی یه دفعه معرفی شد و تونستم از این طریق برم درمان بشم. حالا اون که دیگه تازه پزشکم درمانت کرده، اما احساس میکنه به خاطر دعایی که کرده یه دفعه یه پزشکی سر راهش قرار گرفته. خب این درمان خیلی هم خوبه، اصلا ایراد نداره، اما شفا نیست. و مفهوم شفا به هر حال مفهوم خیلی ارزشمندیه. توی این کتاب داره میگه که قفل شفا با کلید دوستت دارم گشوده میشه. حالا وقتی میگیم دوستت دارم، یعنی رفتن رو پله عشق و محبت و دوستی. اگه اصلا وارد این هیته میخوای بشی، بایستی که با دوستت دارم وارد بشه. خب خیلی این تیکه رو قشنگ توضیح داده. اول اینکه خدمتون بگم همیشه انسان هایی هستن که اینها ادعای شفا یافتن و یا شفا دادن میکنن و شما هر کسی خواستید ببینید که طبق قانون درمان پیش رفته یا طبق قانون شفا، میتونید این چند اصلی که خدمتون گفتم رو روش چک بکنید و متوجه بشید که این درمان شفایی بوده یا درمان تدریجی بوده. که درمان تدریجی خیلی ارزشمنده اما شفا محسوب نمی شود. و اگه کسی گفت من شفا پیدا کردم و هنوز قسمتی از اون بیماری در وجودش هست، اینشون شفا پیدا نکرده، میشه گفت یه نوع خود درمانی انجام داده. خب در ادامه میگه که اما شما باید آن را فقط برای کار بر روی خودتان به کار ببرید، نه اثر بر روی دیگران. بنابراین ما شفای دیگران نداریم، شفای خودمان فقط داریم. یعنی اگر شما میخواهید یه نفر را شفا ببخشید، حالا وقتی میگیم شفا یعنی چون این واژه خیلی مقدسه، ممکنه که شما یکم نسبت بهش موضع بگیرید و بگید فقط یه قدیس میتونه من رو شفا بده. نه، خواهشاً این حاله قدسی رو از دوره این کلمه بردارید و این کلمه رو به صورت کاربردی میخوایم نگاهش بکنیم. اگر بخواهید کسی را شفا ببخشید اشتباه میکنید، چون شما قادر به شفا بخشیدن هیچ کسی نیستید. شما فقط میتوانید خودتون را شفا ببخشید. چرا این کار رو میکنیم؟ اگر که ما شروع میکنیم میخوایم یه نفر را حالش خوب بکنیم و در گام نخست اون رو داریم بیمار و ضعیف میبینیم، یعنی اصلا وارد حیطه شفا نمیشیم و هیچگاه در صدد شفا بخشی دیگران
بر نیاین. یعنی شروع کنید به هر بیماری یا انسان دردمند یا مشکل داری که میرسید خودتون رو شفا بدید. یعنی پذیرش مسئولیت به این فرمه که شما خودتون رو شفا میدید تا حال اون خوب بشه. اگه میخواین اون رو شفا بدید یعنی مسئولیت درد اون رو شما بر عهده نگرفتید، گفتید اون مریض شده من میخوام کمکش بکنم و وای به انسانی که فکر میکنه میتونه به بقیه کمک بکنه. من خیرین زیادی رو دیدم در زندگیم که بعد از سالها کار خیر گرفتار افسردگی شدن، چون همواره دوست داشتن به بقیه کمک بکنن و خودشون رو فراموش کرده بودن. الان به این نتیجه برسیم که ما نمیخوایم حال بقیه رو خوب کنیم، من دارم خودم را شفا میبخشم. اگر به یک بیمار میرسم اون بیمار را حالش رو نمیخوام خوب کنم، خودم را دارم شفا میدم. و این نیاز به درکی داره که انسان به درک تن واحده یا درک پیکره آدمیت برسه که بفهمه اون فردی وجود نداره، اون خود منم و من بایستی که خودم رو شفا بدهم تا مشکل طرف مقابل من حل بشه. ببینید چقدر اختلافات خانوادگی، درگیری های بین انسان ها کم میشه. تصور بکن در هر اختلافی که با یه نفر به وجود میاد شما سریعا مسئولیتش رو به عهده بگیرید و خودتون را مسئول ماجرا بدونید و درگیر نمیشید با بقیه. به ظاهر میگید من اگه اینطور رفتار کنم همه از من سوء استفاده میکنن. به هیچ عنوان سوء استفاده اتفاق نمیفته و شما با مسئولیت پذیری اصلا مدار زندگیتون عوض میشه و افرادی که در مسیر زندگیتون قرار میگیرن اصلا انسانهای متفاوتی میشن، دیگه درگیر اون ماجرای قبلی نمیشید. اما اگر جنگ کردید و شروع کردید به نبرد برخواستید خودتون هم از جنس همان مشکلات خواهید شد. خب پس میگه آنها نیازی به کمک یا درمان ندارند، بلکه این شمایید که محتاج شفایید، شمایید که باید خودتان را شفا ببخشید. و این نکته بسیار مهمیه که یک لحظه احساس نکنید که دارید به کسی کمک میکنید، کسی را شفا میبخشید یا حال کسی را خوب میکنید. هر لحظه که به دردمندی میرسید احساس کنید که میخواید خودتون رو درمان بکنید. یه شعری از جناب حافظ هست میخونم براتون. میگه تنت به ناز طبیبان نیازمند مباد، وجود نازک دازرده گزند مباد. سلامت همه آفاق در سلامت توست، به هیچ عارض شخص تو دردمند مباد. ببین مباد دعاییه و یعنی میگه امیدوارم نباشه. بعد خیلی قشنگ حافظ داره میگه اصلا میگه تمام عالم بیرون سلامتش به تو برمیگرده و اگر تو عارضه ای نداشته باشی عالم بیرون هم درمان میشه. و این حکیم چقدر قشنگ این موضوع رو بیان کرده. و در آخرش هم میگه که شفاز گفته شکرفشان حافظ جوی، که حاجتت به علاج گلاب و قند مواد. قبلا ایرانی ها خیلی لبنیات مصرف میکردن، همیشه سردیشون بود. توی فیلم قهوه تلخ من یادم یه طبیبی بود، هر کسی مشکلی واسش پیش می اومد میگفت سردی شده باید بهش نبات بدید. توی طب سنتی ایران هم گرمی خیلی به کار میره، حالا به فرم اینکه آدم ها بیشتر کشک و ماست و دوغ و اینها قبلا تو ایران خیلی مصرف میکردن. قسمت زیادی از طب سنتی ایران سرگرم رفع این سردی بود. بعد میگه که حاجتت به علاج گلاب و قند مباد، چون هم گلاب طبعش گرمه هم قندای قدیم یا شیرینیای قدیم، حالا با این قندای کم متفاوت بود، طبعشون گرم بود. و میگه که شما اگر شفایی میخواهید میتونید اون شفا رو در گفته های حافظ پیدا بکنید. ببین اگر بپذیریم که حافظ شخصیت اندیشمندیه و در واقع دروغگو نیست یا به عبارتی صادقه، این یه راز داره به ما بیان میکنه که من آن چیزی که در مورد شفا هست رو در کلام خودم براتون گفتم. و یکی از دوستان ما هست به نام
جناب بیتو، ایشون کتاب داره به نام حافظ درمانی و ابیاتی از حافظ را استخراج کرده که باهاش کارهای درمانی انجام میده. خیلی روش قشنگیه که متاسفانه به اون شکل دیگه ادامش ندادن، با اینکه به نظر من جزو زیباترین روش‌های درمان روانی بود، اما چندان جامعه استفاده نکرد ازش. حالا من ازشون اجازه میگیرم، اگر اجازه دادن کتابشون رو توی کانال قرار میدم که دوستان استفاده بکنن. خب برمیگردیم به ادامه بحث. میگه که پس شما محتاج شفایید. ببین این دیدگاه تصور بکن، به یه فقیر میرسی میخوای کمک بکنی، اگه احساس میکنی تو داری بهش کمک میکنی اون فقیره، این آغاز گمراهی ماست. باید احساس کنی من نیاز دارم به اون کمک بکنم. اگر یه بیمار میبینی خدمت رسانی بهش میکنی، اون نیاز نداره، من نیاز به خدمت رسانی دارم. و واقعا ما محتاج این هستیم که بتونیم به بقیه عشق بورزیم و کمکشون بکنیم، چون گره های اساسی زندگی ما اینطوری باز میشه و خودمون رو داریم نجات میدیم. هیچ وقت منتی بر کسی که کمک بهش میکنید نگذارید. من قبلا هم گفتم این فایل هایی که در کانال قرار میدم اصلا منتی بر شما نیست. من منتی شما بر بنده دارید که گوش میدید اینها را. من وقتی میبینم آمار کانال افزایش پیدا میکنه یا یه تعدادی از این فایل ها استفاده کردن، فوق‌العاده خوشحال میشم به خاطر خودم که تونستم یه حرکتی انجام بدم که خودم نجات پیدا بکنم. و اگر ذره‌ای به دنبال نجات شما باشم، تبدیل میشم به یه انسان گمراه و احساس میکنم که دارم به بقیه کمک میکنم و گرفتار خود بزرگ بینی میشیم. خاکساری در عرفان مهمترین گامه و خواهشاً هر وقت یه حسال معنوی داشتید مواظب باشید که خاکساری رو از دست ندید و خودتون رو بزرگتر نبینید که شیطان با خود بزرگ بینی شیطان شد. در ادامه میگه شما منبع تمام تجربیات جهان هستید. خب این جمله خیلی سنگین و مهمه و نمیتونم کاملش رو توی یک فایل صوتی توضیح بدم، اما تا یه حدیش خدمتتون میگم. ببین جهانی که پیش روی شماست، افرادی که میبینید، خانه‌ای که دارید، نمیدونم هر چیزی که دارید میبینید، این به ظاهر یه جهان بیرونیه، اما این تمامش تجربه فرد شماست. یعنی خواهش میکنم یه لحظه تصوری داشته باشید. ببین تمام دنیایی که پیش روی شماست یه وهمه که این وهم ساخته یه ذهن شماست یا به عبارتی تجربه شماست. بعضی از این فیلم سازا تونستن اینها رو به فیلم در بیارن که تمام عالمی که داریم میبینیم ما یه وهمیه که خود ما ساختیم و یه مقدار توضیح دادنش دشواره. فرض میکنید که شما یک ماشین دارید، یه خونه دارید، یه دوستانی دارید، در یه محیطی دارید زندگی میکنید. الان اطرافتون یه سری فرد هستن، اینها هیچ کدومشون حقیقت ندارن، تنها حقیقت شمایید و شما خالق زندگی خودتون هستید. اگر این افراد به عنوان المان‌های زندگی شما در کنار شما هستن، این جبر نیست، این را شما ساختیدش. یعنی تمامش تجربه فرد شماست. یعنی شما نیاز به این تجربه داشتید که این افراد در کنار شما هستن. اگر امروز تصادف کردید، این تصادف کسی به شما نزده، شبیه به یه نمایشیه که جلوی شما داره اجرا میشه تا یه درسی به شما بده. تنها وجود حقیقی جهان هستی خود شمایید. شما یک نفر وجود حقیقی هستید و بقیه ساخته شما هستن. یعنی منی که دارم الان این فایل رو پر میکنم به پاسخ یکی از نیازها یا تجربیات شما در خدمت شما قرار گرفتم، دارم این فایل رو درست میکنم. محیطی که شما قرار دارید این تمامش خالقش خود شما هستید. خود شما این چیدمان رو انجام دادید. اگر هر اتفاقی در زندگی شما داره میفته، یعنی شما نیاز به این تجربه داشتید
و با اتفاقات نمیشه جنگید، چون این اتفاقات خلق خود ما هستن. برای همین میگه مسئولیتش رو به عهده بگه. شاید درک اولیه یه مسئولیت پذیری یکم دشوار باشه، اما بعد از یه مدت میفهمید که اصلا جهان بیرونی وجود نداره، نمیدونم جنگی نیست، تصادفی نیست، کرونایی نیست، همه اینها رو من دارم خلق میکنم. یعنی اینها تجاربی هستن که خالق اون تجربه خود من هستم و من اگر شروع بکنم به پاک کردن و اصلاح و بهبود، نیازی به این تجارب نیست و این تجارب تمامش بازتاب اندیشه های خود منه. اگر افرادی در زندگی شما قرار میگیرن که یا به شما لطف میکنن یا به شما ضربه میزنن یا بی‌تفاوتن، تمام اینها قسمتی از اندیشه های شماست که داره تجلی پیدا میکنه و از درون شما اینها خلق شده و اومده بیرون. یه بار دیگه این جمله رو میخونم: شما منبع تمامی تجارب جهان هستی هست. منبع یعنی اون سورس یا اصلیش، در واقع رفرنس اصلی یا مادر تمام وقایع شما هستید. یعنی همه جهان هستی داره از شما خارج میشه، از شما صدور میشه. انشالله در آینده در موردش بیشتر فکر میکنیم و صحبت میکنیم. اما شما اگه میشه هر از گاهی خودتون رو خالق جهانی ببینید که این جهان خلق خود شماست. حتی افرادی که کنار شما هستن رو شما خلق کردید. دلیل نداره که این افراد کنار شما باشن. چرا هستن؟ چون شما خلقشون کردید و شما مالک این تقدیر خودتون هستید. این جان کلام روش به روز شده یه هوپونوپونو است. خب طبیعتا این کلمه ممکنه یکم دشوار باشه درکش، اما من توصیه میکنم چند تا فیلم اینها رو ببینید، چون که من خودم از فیلم های تخیلی همیشه گریزان بودم، خوشم نمی اومد. بعد یه قسمتی از آگاهی های معنوی رو نمیتونستم درک بکنم. وقتی شروع کردم چندین فیلم ماورایی رو دیدم، تونستم به درک اینها برسم. یعنی فهمیدم که دقیقاً چی داره میگه. کارگردان تونست به من حالی بکنه که وقتی میگن جهان وهم توه، تو داری خلقش میکنی، این چیه داره میگه. یکم برای خود من درکش سخت بود، چون آدم خیلی عقل گرایی هستم، اما تونستم به این درک برسم که من خالق جهان هستی هستم. این چند تا فیلم، اول فیلم های استیون نولان را حتما ببینید. ببخشید اشتباه گفتم، فیلم های نولان کارگردانیه که اینترستالر، انسپشن اینها را ساخته. این تمام فیلماش ارزشمنده، ببینید. 4 تا فیلم ماتریکس، هر 4 تاییشو ببینید، خیلی فیلم های با ارزشیه دیگه. فیلم های به اسم دکتر استرنج چند تایش ساخته شده، دکتر استرنج رو ببینید. فیلم های تخیلیه، ممکنه اذیتتون بکنه، حتی وقتی میبینید حس خوبی بهش نداشته باشید، اما بعد میتونید به این درک برسید که این جهان یه وهمیه، یه تصویر مجازیه که توسط من خلق شده و ذهن من داره این رو خلق میکنه. این چیدمان رو من دارم میچینم کنار هم. خب در ادامه میگه که این قسمتش که خیلی مهم نیست و نمیخونم. یکی از اصلی ترین پیام های این هوپونوپونو این بود که تمام مدت یا در حال عمل به خاطرات هستید یا عمل به الهامات. خاطره یعنی فکر کردن، الهام یعنی اجازه دادن. خب داره میگه که توی این سمیناری که من شرکت کردم فهمیدم که من دائم دارم یا از یه خاطره‌ای که در ناخودآگاهم فرمان میگیرم یا از الهامی که از شهودم داره میاد. میشه گفت ما یا داریم از منطق و عقل و خرد خودمون استفاده میکنیم یا از شهود و الهام و ادراکات معنوی که هست دریافت میکنیم. الزاماً آن چیزی که از خاطره ما میاد منفی نیست. یعنی فکر نکنید آن چیزی که من خودم فکر میکنم منفیه، آن چیزی که از آسمان میاد مثبته. یعنی اینها شبکه مثبت و منفی اینجا نداره و فقط زمینی یا آسمانی یا منطقی یا شهودی داره. حالا ممکنه که هر کدومش مثبت باشه یا منفی باشه که
در صفحه بعد جلسه آینده خدمتتون میگم. همه رو به خدای بزرگ میسپارم.